چی تماشا میکنی؟ آخرین اخبارو. خب حالا خبر چی است؟ سعید با زهرا ازدواج کرده. خدا را 1000 مرتبه شکر. همه اینا ثمره خوبیای برادر اخلاقی که یکی رو تو فامیل پیدا کرده. آره برادر اخلاقت واقعا آدم خوبیه. دلیلش برای این کارا چی بوده؟ خب میتونه از پس مخارجش بر بیاد و سعیدم تنها پسرشه. وای اخلاق عجب آدم بزرگیه. حتی مجبور نشد لباسی چیزی بخره. باقیش هم که به عنوان مهریه داد. کل فامیلم بهبه و چهچه میکنن میگن وای برادر اخلاق چه مهریه پروپیمونی هم داده. تو چرا همیشه بند میکنی به برادر اخلاق؟ زن این تویی که ازش بت ساختی واقعا نمیتونه صنم ما رو برای پسرش بگیره؟ آخه چی داری میگی؟ حقیقتو. وقتی خدا صنمو به ما داد نمیتونستیم پس بفرستیمش، ولی برادر اخلاقت گفت این کارو نکنید. ما هم صنمو گذاشتیم روی چشممون و بزرگش کردیم، اما برادر اخلاق صنمو فراموش کرده. اینا همه بازی سرنوشته. صدا تو بیار پایین، ممکنه صنم بشنوه. وای خدا ساعت 4 شد. استغفرالله ربی و اتوب الیه.